بیخیالی در روزگار ما شبیه به یه رویا شده. اگه به کسی بگیم بیخیال باش، مثل این میمونه که از او بخوایم توی لیوان آب شنا کنه. همه ما اونقدر غرق تو زندگی و مشکلاتش هستیم که بیخیالی برامون شبیه یه مفهوم عجیب و غریبه. اما خبر خوش برای تویی که داری این ویدیو رو میبینی اینه که یه رازهایی برای رهاتر زندگی کردن و لذت بردن از اون وجود داره که امروز میخوام بهت بگم. پس تا پایان ویدیو همراه من باش، چون بعدش دیگه اون آدم سابق نیستی. خب حالا چشاتون رو ببندین و تصور کنین با دوستاتون لب دریا نشستین و یه آتیشی برپا کردین و آهنگی هم که دوست دارین داره پخش میشه و احتمالاً هر کدومتون ز غوغای جهان فارغین که هیچ چیزی نمیتونه آرامشتون رو به هم بریزه. تصور خیلی شیرین و جذابیه، مگه نه؟ حالا فکر کنین بتونین تو تموم لحظه های زندگیتون همینقدر بیخیال و رها باشین. چنین چیزی به نظر شما شدنیه؟ قبل اینکه بدونیم چطوری میشه بیخیال بود، بهتره بدونیم اصلا بیخیالی یعنی چی؟ بیخیالی اون حسیه که باعث میشه ما اون چیزایی که نمیتونیم کنترل کنیم و رها کنیم. آدم بیخیال معمولا با مسائل کوچیک روزانه اذیت نمیشه و بلد چیزایی که روشون کنترل نداره رو رها کنه و استرس نگیره و ناراحت نشه. بیخیالی هنر رها کردن و اهمیت ندادن به چیزاییه که ما هیچ کنترلی روی اونا نداریم. شاید کلمه بیخیال یکم منفی باشه، یا اینکه شما با شنیدنش به یاد کسی بیافتین که هیچی تو زندگی براش مهم نیست و زندگیشو با بی‌توجهی نسبت به همه چی میگذرونه. اما بیخیالی رو نباید به هیچ وجه با بی‌توجهی اشتباه گرفت. مثلا فکر کنین یه آدمی هیچ توجهی به وزن خودش نداشته باشه و دائم در حال اضافه وزن و به خطر انداختن سلامتیش باشه. این آدم بیخیال نیست، بلکه بی‌توجهه. شخص بیخیال مسائلی که دخالتی روی اونا نداره رها میکنه و همین کلید خوشبختیشه. حالا سوال اینجاست که چطور بیخیالی رو تو زندگیمون تجربه کنیم؟ بیخیالی تو زندگی مدرن امروزه بیشتر شبیه یه رویاست تا واقعیت. اگه پای صحبت دوستا و آشناهامون بشینیم، میبینیم که هیچ لذتی از زندگیشون نمیبرن و مدام استرس و نگرانی دارن. در این باره نویسنده کتاب فلسفه‌ای برای زندگی معتقده که باید نگرش خودمون رو درباره چیزایی که روشون کنترل نداریم عوض کنیم. خب اما چجوری؟ راه‌های زیادی وجود داره که بتونیم بیخیالی رو تجربه کنیم که من 8 مورد از بهترین و آسون تریناشو تو این ویدیو گفتم که 2 مورد آخر میتونه زندگیتون رو زیر رو کنه. 1. ریشه کمالگرایی رو تو خودتون قطع کنین. هیچکی کامل نیست، اما باز افرادی رو میبینیم که تا پای جونشون برای رسیدن به کمال تو همه چی تلاش میکنن و در نهایت نمیتونن به کمالی که دلشون میخواد برسن. واسه همین هیچ وقت از خودشون راضی نیستن و خودشون رو سرزنش میکنن. برای اینکه بتونیم بیخیالی رو تجربه کنیم، باید بر کمالگراییمون غلبه کنیم و همیشه یادمون باشه که هیچکی کامل نیست. 2. گاهی وقت خودمون رو به بتالت بگذرونیم. یعنی بعضی وقتا هیچ کاری نکنین و فقط برای خودتون باشین. این به شما کمک میکنه تا یه آرامشی پیدا کنین و بیخیال بشین. نگران نباشین. گاهی باید هیچ کاری نکنین تا موقعی که میخواین کاری انجام بدین بهره‌وریتون بالا بره و احساس آرامش بیشتری کنین. 3. عواملی که استرس‌زا هستن رو بشناسین. استرس آفت بیخیالیه. یه دفترچه بردارین و هر چیزی که باعث استرستون میشه رو بنویسین. سپس با استفاده از این دفترچه تا جایی که میتونین از اون چیزایی که بهتون استرس میده دور بشین. 4. خشم خودتون رو کنترل کنین. شاید کنترل خشم در لحظه سخت باشه، اما شما میتونین وقتی که عصبانی هستین 10 ثانیه سکوت کنین. نفسهای عمیق بکشین و بعد واکنش نشون بدین. این کار باعث میشه تا خودتون و اوضاع رو کنترل کنین و توی دراز مدت باعث ایجاد حس بیخیالی میشه. 5. خودتون رو دوست داشته باشین. از شما تو دنیا فقط یه ورژن وجود داره و این بی‌نظیره.
دوست داشتن خودتون نه تنها تو بیخیالی بلکه تو همه جنبه‌های زندگی بهتون کمک میکنه که از زندگی لذت ببرین. پس خودتونو با تمام نقاط ضعف و قدرت بپذیرین و همیشه به خودتون بگین که شما منحصر به فردین. 6. شکستاتون رو بپذیرین. احساس شکست تو زندگی خیلی ناراحت کننده است. اینو همه میدونن. اما مگه همین شکست‌ها نبود که باعث شد برادران رایت تلاش خودشون رو بیشتر کنن و هواپیما رو اختراع کنن؟ پس شکستاتون رو بپذیرین و با رها کردن اتفاقای گذشته یه حس بیخیالی شیرین رو تجربه کنین و منتظر موفقیت‌های آینده‌تون باشین. 7. شکرگزار باشین. یکی از ساده ترین و مؤثرترین روش ها برای اتفاقای بد و بیخیالی شکرگزاریه. نوشتن چیزایی که براشون شکرگزار هستین و تبدیل کردنشون به یه عادت روزانه باعث میشه زندگی رو به خودتون و اطرافیانتون راحت تر بگیرین. بیخیال باشین و قدر زندگیتون رو بدونین. 8. در لحظه زندگی کنین. در لحظه زندگی کردن خیلی سخته. بیشترمون یا تو اتفاقای گذشته موندیم و حسرتشو میخوریم یا استرس زیادی برای آینده نامعلوم خودمون داریم. هر دو باعث شده زمان حالو از خودمون بگیریم و استرس و نگرانی زیادی به خودمون وارد کنیم. یکی از بهترین راه‌ها برای رها کردن گذشته و آینده و رسیدن به یک بیخیالیت جنس آرامش زندگی کردن در لحظه حاله. اینا راهکارهایی بود که با انجام دادنشون میتونیم به یه حس بیخیالی برسیم. پس به طور کلی شاد بودن و لذت بردن از کوچیکترین اتفاقای مثبت زندگیمون میتونه بهترین تمرین برای یه تجربه بیخیالی لذت بخش باشه. حالا شما بگین به نظرتون چه چیزای دیگه‌ای باعث میشه بیخیالی رو تجربه کنیم؟ حتما تو کامنت ها نظرات قشنگتون رو واسمون بنویسین. مرسی که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. اگه از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً اونو لایک کنید و برای عزیزانتون بفرستید. کانال رو هم سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از مطالب بعدی ما جا نمونین. شاد و موفق باشید.